وگرنه نمیتونم خودمو ببخشم. ما انسان ها انقدر خودخواهیم که خوشبختی بقیه رو پای هوس خودمون آتیش میزنیم. رحیم کجاست؟ رحیم به دعات نیاز داره جانان. فقط دعاهای ما براش اصلا کافی نیست. برای رحیم دعا کن جانم. دعا کن حالش خوب بشه. من شنیدم که قلب دو عاشق به همدیگه گره خورده جانم. قلب رحیم فقط برای تو میتپه. از ته دلت ببخشش جانم. شاید حالش خوب بشه.